درود، وقتتون بخیر. امروز جمعه دهم ژانویه 21 دی ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به چارت بیت کوین ببینیم اهداف پیش روی بیت کوین آخر هفته میتونه به چه سمتی باشه، خود بیت کوین میتونه چه حرکتی بزنه. من امروز فقط بیت کوین رو قرار تحلیل کنم دیگه، مثل طول هفته مابقی شاخص‌ها و مابقی کوین‌ها رو بررسی نمی‌کنم، مگر اینکه توی کامنت‌ها کوینی مد نظرتون داشته باشه واسه بوران یا حالا اثبات که بخواید من واسهتون تحلیل بگیرم، میتونم این کارو انجام بدم، ولی فقط میخوام امروز بیت کوین رو یه نگاهی بندازم. یه سر می‌زنیم به فارکس فکتوری. اخبار امروز خیلی مهمه، میتونه تاثیر زیادی یا واسه ما داشته باشه، ببینیم حالا به چه صورتیه. روی ین ژاپن یه سری اخبار بوده، روی فرانک سوئیس یه خبر داریم که نرخ بیکاری سوئیس داره بهمون نشون میده، درصد افراد بیکار فعال توی بازار رو داره بهمون میگه که عدد قبلی و عدد واقعی یکی بوده. پیش بینی هم آنچنان تغییری نداشته، تاثیری روی دلار و طلا نمیتونه واسه ما داشته باشه. دلار هم که وابسته به حال بیت کوین هم که وابسته به دلاره، داشتم جلو میگفتم بیت کوین هم که وابسته به دلاره، تاثیر آنچنانی نمیتونه بذاره. اینجا خونسا هست. دو سه تا خبر روی اروپا داریم که یکیش واسه ایتالیا است، دوتاش هم واسه فرانسه است که اصلا تأثیری نداره، پس من وقتتون الکی واسه این دو سه تا خبر نمیگیرم. میریم واسه یه تغییرات اشتغال کانادا که میزان اشتغال ایجاد شده توی ماه گذشته رو بهمون نشون میده که با اینجا نگاه کنید، اینجا با همون قبلی‌ها تقریبا یکی، تغییری نداشته. باز دوباره به نظر من میتونه تاثیر خنثی داشته باشه روی بازار، خیلی حرکت خاصی نداشته باشیم، چون خود کانادا هم حالا تاثیرات اخبارش یکم متفاوت هست، خیلی نمیتونه تأثیری روی کریپتو داشته باشه. پس تا الان همگی اخبار خنثی بوده. از الان به بعد یه تاثیراتی وارد بازار میشه که میرسیم به آمریکا. نان فارم ایمپلویمنت چنج، تغییرات اشتغال کشاورزی آمریکاست که تعداد مشاغل ایجاد شده تو بخش غیر کشاورزی ها بهمون میگه که شاخص خیلی مهمی برای سلامت اقتصادی یک کشور به حساب میاد. حالا هر چی کشورم اقتصادش بزرگتر، این تاثیرش هم میتونه بیشتر باشه که روی آمریکا هم داریم. و عدد پیش بینی و عدد قبلی به شدت با هم اختلاف دارن و یک کاهش قابل توجهی نسبت به هم دارن که این فشار فروش رو روی دلار خیلی زیاد میکنه و همین فشار فروش روی دلار باعث میشه که طلا رو تقویت کنه و بیت کوینی هم که نزولی بوده رو باز تقویت کنه و فشار نزول روی بیت کوین ها بیشتر کنه. و نرخ بیکاری آمریکا رو داریم که درصد بیکاری رو بهمون نشون میده، تاثیر خاصی نمیتونه بذاره چون تغییر خاصی هم نداشته، یعنی همون چیزی که بوده هست، مگر اینکه یه دفعه شوک وارد کنه به بازار. مهمترین خبر امروزمون نان فارم ایمپلویمنت چنج که خیلی تغییر داشته، همین الانش شوکی به بازار به نظر من وارد کرده. با اومدن خبرم یه شوک بیشتری هم میتونه وارد بازار دوباره بکنه. من یه جنبندی کلی داشته باشم از اخبار امروز. شاخص نرخ رشد درآمد ساعتیه که کاهشی علیه دلار و علیه کریپتو قاعدتا و متقابلا میتونه طلا رو سودی کنه. گزارش اشتغال هم که بهتون گفتم، نرخ بیکاری هم که گفتم. این بود جنبندی کلی که میتونستیم داشته باشیم امروز. پس فعلا میتونیم دید اخبار امروز رو بر این بذاریم که آخر هفته هستیم. احتمال اینکه بخوایم حرکت خاص شارپی داشته باشیم خیلی کمه، اما نسبت به این اخبار میتونیم همون هدفی که دیروز داشتیم و امروز هم طی کنیم. هدفمون چی بود دیروز؟ ریزشی رنج. امروز هم میتونه همینطور باشه. با اومدن این اخبار امروز که علیه دلار و کریپتو هستن و زمان اینکه خبر اعلام بشه، ما احتمال داره که توی تایم‌های 1 ساعته، نیم ساعت، 15 دقیقه این هول و هوشا بخوایم مثلا ریزشی روی دلار و بیت کوین تجربه کنیم. و اخبار دیروز پیروز هم که بوده، امروز هم که بوده، راجع به نرخ بهره که پایینم اعلام شده، احتمال اینکه روند رو توی تایم‌های بالاتر کل این اخبار تغییر بدن خیلی بیشتر میشه. یعنی تایم‌های بالاتر ما انتظار اینا میتونیم داشته باشیم که نزولی بشه مثل تایم‌های پایین‌تر. خود اخبار کریپتو همه مثبت، افزایش قیمت کریپتو رو میتونه بهمون نشون بده، خود اخبار کریپتو نه اخبار فورکس. و یه خبر خیلی مثبتی میتونه واسه دارندگان حالا بیت کوین یا آلت کوینایی که حالا کسایی که روی کریپتو دارن سرمایه‌گذاری میکنن، یه خبر خیلی مثبتی هست که یکی از بزرگترین بانک‌های اروپا توی سوئیس، پس کلا خود حوزه اروپا داره سمت بیت کوین ها بالاخره میگیره به خودش، دوست داره روی کریپتو و بیت کوین سرمایه‌گذاری‌هایی داشته باشه. از سوئیس شروع شد، حالا لندن و اینجا رو نمیتونیم جزو اروپا حساب کنیم دیگه، ولی حالا اون سمت ها، میگم اون سمت ها یعنی مثلا منظورم سمت حالا اروپا، لندن و اون طرف هاست که دارن کم کم به زمان این میرسن که بالاخره از کریپتو دارن جا میمونن و قراره سرمایه‌گذاری داشته باشن. من برمیگردم روی چارت تا بخوایم نگاهی بندازیم. اگه توی طول هفته اینجاها 97000 تا 97500 تا یه پوزیشن‌های باز کردید تو طول روند، حالا دیروز، پیروز، پس پریروز، حالا تو طول زمان یه پوزیشن‌های باز کردید،
خوبه که اینجاها یه سیو سودی دیگه داشته باشید، مخصوصا اینجاها که رسیدیم دیگه پیوت پوینت ها این خطوط کفی که داشتیم خوب بوده یه سیو سود داشته باشید. یه الگوی برگشتی هم اینجا واسه ما شکل داده. خود ایچیموکو هم حالتی بوده که به ما حالا فشار نزول کمتر میتونسته نشون بده، الیکس هم به همین صورت و یه سیو سودی میکردید. اگه نکردین الان خوبه یه جا سیو سودی داشته باشین، فقط کم باشه، کوچیک باشه، چون احتمال ریزشمون زیاده. آخر هفته هم هستیم، احتمالاً نوسانمون کمتر باشه و این خبری که بیاد حالا واسه کشاورزی آمریکا میتونه فشار نزول دوباره یکم بیشتر کنه روی چارت بیت کوین و اگه دوست داشتین میتونید از این بالاترها یه بار دیگه یه پوزیشن دیگه باز کنید. البته خب ریسک داره چون آخر هفته است، ممکنه خیلی مثلا حرکت شارپی نداشته باشیم، آروم آروم مثلا روند رو ادامه بدیم. روندم توی یک ساعته یه روند معقولی بوده، نسبت کندل‌های سبز با قرمز اوکی بوده، قرمزها خیلی فشاری نداشتن، سبزها هم به همین صورت یه روند ملایم آروم یا رو به پایین داشتیم. الان داریم حالا یه اصلاحی انجام میدیم. برم تایم هفتگی بیت کوین یه نگاهی بندازم ببینم شرایط کلی بیت کوین توی تایم هفتگی میتونه چجوری باشه، تغییری کردیم یا نه. توی تایم هفتگی بیت کوین تغییر آنچنانی نداشتیم، همچنان همون جوری که هست پایدار مونده. تنکان زیر کندل هفتگی ها گرفته داره رو به بالا حرکتش میده. الان هم که دارم تحلیل واسطون میگیرم باز داره یکم رو به بالا بیت کوین یه حرکتی میزنه. احتمالاً این یه حالا آرامش قبل طوفانی میتونه باشه، فشار نزول میتونه وارد بازار شه، حرکت نزولی دیگه یا داشته باشیم. میگم فرق آنچنانی هفتگی نکرده که بخوام چیز دیگه ای اضافه کنم، مگر اینکه تغییری بکنیم ما بخوایم یه چیزی اضافه کنم. توی روزانه هم باز به همین صورت الیکس حجم نداره، دی آی ها قدرت ندارن، الیکس هم قدرت نداره و داره حالت رنج رو بهمون نشون میده. ما داخل ابرم هستیم، خب حالت خنثاییم و ابرم که کلا شکل شمال درستابی نداره. بازم میتونیم این دید داشته باشیم که کلا توی روزانه خنثای ما نمیتونیم کاری بکنیم. من اینجا رو میتونم چیزاشو بزرگتر کنم، این باکس رو بزرگتر کنم واسهتون که مهمترین جایی که الان هستیم همینجاست، یعنی منطقه 100,000 تا تقریبا. من چند بار دیگه تو تعلیم قبلی گفتم ولی الان میخوام تاکید کنم که تا زمانی که زیر 91,500 تا نیومدیم نمیتونیم نزولی باشیم و تا زمانی که بالای 99,500 تا 100,000 تا نرفتیم نمیتونیم سودی بشیم. حتی تا 101,000 تا هم من میتونم دید داشته باشم. پس تا این دوتا لولی که ما مابینش داریم حرکت میکنیم فقط نوسانی ما داریم سقف و کف مثلا یه بازی‌هایی انجام میدیم. میرم 4 ساعته بیت کوین بخوام ببینم چه حالتی میتونه داشته باشه. خوردیم به این کفه، داریم رو به بالا حرکت میکنیم، جامون دیگه کیجن و 6093 رو داریم میبینیم، فاصله با ابر هم زیاد شده. یه شکستی ها اینجا قاعدتا انجام دادیم، احتمال پول بکش بوده، همین اتفاق هم داره انجام میده. بخوایم دید نزول بهش بگیریم و منتظر اخبار بمونیم چون الان دی آی ها دارن یه حالت کراس سودی واسه ما انجام میدن. توی روند لانگ هم که حالا پیش روی خودش داره میگیره ADX قدرتی نداره و داره کندل بارهای رو به پایین میزنه، پس ممکنه روند نزول خیلی کوتاه‌تر باشه و در حد یه اصلاح کوچیک توی 4 ساعته در حد مثلا 4 5 کندل باشه. اگه بیاد اینجاها با وایسه بعدن یه شکستی انجام بده ما میتونیم پوزیشنمون رو باز کنیم. اگرم نه بخواد مثلا بیاد دوباره یه دفعه شارپ بشه با اولین کندل برگشتی ما میتونیم اقدام به پوزیشن شورت داشته باشیم چون این خطوط توی اب جا موندن و فاصله کندلا با خطوط زیاد شده، فاصله کندلا با اب زیاد شده. خود خطوط هم که فاصلهشون با خودشون خوبه، جز تنکان که فاصلهش با خطوط خیلی زیاد شده. ما بقیه اجزا اوکی هستن، فقط باید منتظر بمونیم. همون تحلیلی که دیروز بهتون گفتم امروز هم پایدار، میتونیم با همون استراتژی ادامه بدیم، حداقل تو قالب چیزی که من دارم میبینم. و یعنی ممکنه حالا یه کس دیگه یه جای دیگه یه ناحیه دیگه ببینه که من نمیبینم الان. اگه حالا شما میتونید پوزیشن دیگه باز کنید برید باز کنید، ممکنه سودم بده بهتون. این تو قالب ایچیموکو استراتژی منه. ممکن اصلا یکی دیگه ایچیموکو کار کنه بگه آقا اینجا یه پوزیشن خوب داره بهم میده، من که نمیتونم جلوشو بگیرم، اصلا کسی هم نیستم که بخوام جلوشو بگیرم. منم دید خودم میگم که شما هم مثلا یه دیدی داشته باشید. واسه من جا نداره الان که بخوام پوزیشن باز کنم و منتظر بمونم. چطور مثلا اینجاها توی یک ساعته منتظر موندم این لول ها بشکنه. حتی دیروز هم بهتون گفتم که این لول بشکنه ما میتونیم نزولی بشیم. همین اتفاق افتاد، شکست، ولی خب نوسان زیاد بود. ولی اگه حسابتون درست بوده یا حالا سیو سودی چیزی می‌کردید یه پوزیشن خوبی هم میتونستید بگیرید. برم 2 ساعته هم یه نگاهی داشته باشم. توی 2 ساعته یه شکارچی توسط خطوط تنکان و کیجن صورت گرفته. کراس نزولی داره آروم آروم تبدیل به کراس سودی میشه. حداقل تا زمانی که خلافش بهم ثابت نکرده میتونم دیدن سودی یا داشته باشم، ولی چون دید اخبار رو دارم این میتونه یه حالت فیکی باشه، بیان نزدیکشن یا مثلا روی هم بیفتن یا مثلا یه دفعه یه کراس اینجوری انجام بدن بعدش دوباره بیان یه کراس دیگه اینجوری انجام بدن و یعنی چند تا کراس پشت سر هم داشته باشیم که حرکت نزولی مون مثلا بخوایم شروع کنیم. همچین حالتی هم میتونه رقم بزنه. خب الان کندلا دارن با یه فشار خوبی رو به بالا حرکت میکنن ولی قدرتی ندارن. تا اینجاها جای
اومدن دارن که بخوان یه حرکتی تا اینجاها بزنن، حتی میتونن وارد اب بشن، یه نوسان اینجاها داشته باشن و بعدا نزولیشن که هر لولی بالا طرف یه کفی تشکیل داده، یه کندل برگشتی به ما نشون داد، ما میتونیم اقدام به شورت داشته باشیم دوباره تا همین کفه، تا زمانی که خبر مثلا بیاد بخوایم نسبت بهش تصمیم بگیریم. فعلا میگم دید آنچنانی نداریم و منتظر بمونیم. آخر هفته هم هستیم، جمعه هم هستیم، فردا پس فردا هم که تعطیل کلا میتونه آنچنان نوسانی نداشته باشه. اسپن بی فلت، اسپن آهن ملایم داره رو به پایین حرکت میکنه. برم اینجا خطوط پیوت پوینت رو آپدیت کنم واسهتون، ولی تاثیر اخبار حتما مد نظرتون داشته باشین. این چند روز که اخبار رو واسهتون گفتم، اگه نسبت به اخبارم فقط پیش میرفتین تو قالب استراتژی خودتون، تا الان کلی توی سود بودین. حواستون باشه دیگه، استفاده کنید. همه داریم اینجا استفاده میکنیم، همه دارن استفاده میکنن. یکم اون تنبلیه رو کنار بذاریم، میتونیم به یه چیزای خوبی برسیم. حالا تنبلی که نه، یعنی یکم مراقب باشیم، چارت تا نگاه کنیم، خسته نشیم بگیم همش نزولی شدیم. مارکت فیوچرز تا باز کن، سود تا بکن، بعدن هم که لانگ شد دوباره بشین دنبال کوین باش، یا همین الان اصلا بعد دنبال کوین باشی که یه کوین خوب یا پیدا کنیم واسه یه بورانی که حالا قرار اتفاق بیفته، اگه البته اتفاق بیفته. این اگرم باید بذاریم، ممکن اتفاقا نیفته. خود پیوت پوینت واسهتون آپدیت کردم، شرایط کلی توی یک ساعته کندلا وارد اپ شدن، حالت خونسایی داریم میگیریم. این شیب رو به پایین 63 میتونه دو حالت یا به ما نشون بده. حالت یکمون حالت برگشت روند میتونه باشه، حالت دومون اینه که بیاد زیر کندلا و یه حمایتی بشه و کندلا رو به بالا بخواد حرکت بده. واسه لانگ اگه بخوام دید داشته باشم همینجا رو میذارم، چون این کف هست و این صفحه هست، میتونیم از اینجاها لانگ شیم. البته چون خیلی این مابین ما حمایت و مقاومت داریم، یکم سخت حرکت لانگو خیلی مد نظر نداشته باشید. اسپن آ اسپن بی دارن سمت هم حرکت میکنن، این قدرت رو نشون میده، ولی اینکه الان داره تو حالت صعودی این حرکت ها میزنه، بعید میدونم قدرتی که قبلا انجام میداد انجام بده. ایدیکس هم که اینجا خب خود حالت خودش نشون داده، قدرتش داشته، حتی دی آی ها هم به همین صورت الان قدرتی نداره. دی آی ها هم که راست سودی انجام دادن ولی پایدار نیست. میگم این سود خیلی به چشم من حداقل پایدار نیست. احتمال اینکه بخوایم بیایم اینجاها یه نوسانی داشته باشیم، حتی اگه ابرم بشکنیم ولی رو به پایین حرکت کنیم، وجود داره. یعنی اینا مد نظرتون داشته باشید. یعنی اگه زودی نیومدیم نزول بشیم، از همینجا حرکت نزول داشته باشیم، ممکنه همچین حرکتی هم بزنه. یعنی بیاد ابر بشکنه، ابر مثلا یه سویچ سبز کوچیکی انجام بده، دوباره قرمز رو به پایین حرکت داشته باشیم. همچین چیزی هم امکان پذیر هست روی یک ساعت واسه ما. بخوام دیده نیم ساعت 15 دقیقه بگیرم، همون جوریه. ابر شکستیم، همون حالتیه که بهتون گفتم، ممکنه بیاد اینجا مثلا یه پول بک بزنه و همون حالتایی که هست. فقط دیده نزول بخوام بهتون بدم باید صبر کنیم. دیده نزول الان ندارم که بخوام بهتون بدم. بذار چارت یکم نگاه کنم، چون منتظرین نمیتونم دیده نزول بهتون بدم. اگه از همینجا خب برگشت بخوره، خب اینجا خوبه. اگه نبره بالاتر، خب این کف خوبه. دیده نزول ندارم واقعا الان بهتون بدم. بعد یه جا خودتون دیگه چارت نگاه کنید. اگه خواستی توی تلگرام واسهتون میذارم، اگه کندل برگشتی چیزی دارم دیگه، باید منتظر بمونید خود خطوط برگشتی داشته باشن. الان چون دارن سعودی میشن یه حالت برگشتی داشته باشن، خود خطوط یه حالت برگشتی داشته باشن تا بعدن دیده نزول رو بگیریم. فعلا من همینجا میذارم، ولی خب میگم دیده نزول ندارم الان که بخوایم از اینجا نزول بشیم و منتظر بمونیم. این بود از تحلیل بیت کوین. امیدوارم تحلیل خوبی بوده باشه واسهتون. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظر انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگه کوین یا دوست دارین واسهتون تحلیل کنم حتما توی کامنت ها بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونین دیسلایک کنین. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.